سلام، من اطهر هستم، شف هالستیک و همچنان از استانبول زیبا. اینجا استودیوی اطهرز مطفاق و سری ویدیوهای سرای عثمانی. امروز به 7مین اپیزود رسیدیم. حرم، زنان، غذا و قدرت پنهان. بعد از مطبخخانه، حلواخانه، انبار و جشن‌های سلطنتی، حالا به حرم می رویم. جایی پر از رمز و راز که همیشه پر از قصه های ناگفته است. بخش اول، حرم پشت پرده قدرت. حرم در نگاه بیرونی شاید فقط محل زنان سلطان بود، اما حقیقت اینجا بخشی از دستگاه قدرت عثمانی است. بین قرن 16 تا 17 دوره‌ای آغاز شد به نام سلطنت زنان. والد سلطان‌ها، مادران سلطان، تصمیم‌هایی می‌گرفتند که گاهی از فرامین وزیران هم اثرگذارتر بود. تصور کنید پشت درهای بسته در حین سرو یک جام شربت گلاب درباره عزل یک وزیر یا انتخاب یک فرماندار تصمیم گرفته میشد. بخش دوم، غذا، لطافت و فریبندگی. حرم آشپزخانه مخصوص خودش رو داشت. کادینلر مطفاق. اینجا خوراک‌ها لطیفتر و سبکتر بودند. حلواهای نرم، شربت‌های گل رز، آش‌های برنجی. اما غذا فقط برای لذت نبود. گاهی با تزیین سینی‌های نقره‌ای با گل‌های نرگس و میخک پیامی فراتر از طعم منتقل می‌شد. نمایش ثروت، شأن، نفوذ و سیاست. بخش سوم، دسیسه‌ها و شربت‌های مسموم. در منابع تاریخی آمده است که زنان قدرتمند مثل کوثر سلطان از نفوذشان برای کنترل سیاست استفاده می‌کردند. شایعاتی وجود داشت از شربت‌های مسمومی که برای حذف رقیبان آماده می‌شد. هر ظرفی که راهی سفره سلطان می‌شد، ابتدا توسط چاشنی باشی کشندگان ویژه امتحان می‌شد، چون همه می‌دانستند یک جام شربت می‌توانست در سایه همکاری آشپزخانه مرگ یا زندگی شخصی را تعیین کند. بخش چهارم، هیراها، زنان تاجر در سایه. اما راز بزرگتر حضور زنانی بود به نام هیرا. آنها یهودی یا یونانی بودند و واسطه بین زنان حرم و بازار و رونق دهنده نوع محصولات جدید آشپزخانه حرم. هیراها کالاهای لوکس، ادویه و حتی قهوه تازه از یمن رسیده رو مستقیما وارد حرم می‌کردند. یکی از آنها، اسپرنزا مالچی، آنقدر قدرت گرفته بود که به چشم یک سیاستمدار دیده میشد. او در نهایت در شورش سال 1600 کشته شد، چون متهم بود بیش از حد در سیاست دربار دخالت می کند. بانوی دیگری به نام استر هاندالی به خاطر رابطه نزدیک با نوربانو سلطان حتی با دیپلمات‌های ونیزی در تماس بود. این زنان با وارد کردن خوراکی‌ها و طعم‌های جدید ذائقه دربار را شکل می‌دادند و به کار آشپزخانه حرم
رونق می‌بخشیدند و در واقع بخشی از تاریخ آشپزخانه عثمانی رو می‌نوشتند. غذا در حرم فقط یک خوراک نبود، یک ابزار بود. شیرینی‌ها می‌توانستند پیام صلح باشند، شربت‌ها نماد رقابت و یک فنجان قهوه تازه شاید آغاز یک دسیسه. و زنان، چه والد سلطان چه کیراها، استادان این زبان بودند. در اپیزود بعدی به سفره‌های رمضان در قصر عثمانی می‌پردازیم. آیینی که معنای معنوی و سیاسی رو در هم می‌آمیخت. من اطهر هستم از استودیو اطهرز مطفاک، جایی که غذا قصه میشه و قصه ها تاریخ رو زنده میکنن. برای ما بنویسید که از دوره عثمانی چه قسمتی رو بیشتر دوست دارید واکاوی کنیم. ما همراه شما هستیم. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.